اگه خواسته باشین که سرعت اینترنت و مقدار اینترنت تان چک بکنین، در صورتی که شما از افغان تلکام، از نت زون، از حق زون و از این کمپانی ها اینترنت کش کرده باشین، شما از اپلیکیشن اسنانو کانکت استفاده کرده میتونین. با همین نشان، با همین لوگو میتونین از اپ استور و پلی استور دانلودش بکنین. وقتی بالای اپلیکیشن کلیک میکنین، در اینجا لیست پرووایدرها هسته. یکی از پرووایدرها را انتخاب میکنین. از افغان تلکام از کدام شبکه اینترنت گرفتین؟ من از افغان تلکام اینترنت گرفتم. نکست میکنین. در این مرحله شماره تلفن لاین دار دانه امو 020 که است، اونمو شماره تلفن اینجا درج میکنین و در قسمت پسورد هم 4 رقم اخیر شماره تلفن تانه درج میکنین. وقت شماره تلفن تانه به شکل 93 20 256 و 4 رقم اخیرش درج کردین و پسوردش هم همون 4 رقم اخیر شماره تلفن تانه درج کردین، باز شما میتونین که وارد اکانتتان شوین و ببینین که چقدر اینترنت دارین و چقدر اینترنت تانه مصرف کردین. در اینجا اویلیبل بالانس تان است. در اینجا شما میتونین ببینین که روزانه چقدر اینترنت شما مصرف کردین. در قسمت دیتا مثلا امروز ما 2.46 جی بی اینترنت مصرف کردیم، 177 جی بی در ماه دسامبر مصرف کردیم. به همین شکل میتونین که ماهای دیگه هم چک بکنین و از قسمت منیو هم شما میتونین سرعت اینترنت تان چک بکنین، پیمنت تان انجام بدین به صورتی که امکاناتش باشه. از بعضی کمپانی امکاناتش هسته و میتونین پکیج های موجوده در افغان تلکام هم ببینیم که کدام پکیج را دارن. تشکر.